با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همینجوری که مستحضر هستین در این ایام شرایط خاصی در کشورمان هست و از یه طرف از نظر مسائل روحی مردم ما یک uncertainty و نامشخص بودنی در پیش رو داریم، ولی از یه طرف مردم ما خیلی مقید و خیلی با جدیت دنبال این هستن که بالاخره بعد از این همه سال به آزادی برسن و خودشون رو از شر این حکومت آزاد کنن. برای اینکه این موضوع روز و بیسی از مسائل روحی روانی شرایط اجتماعی مردممون بپردازیم، یه مهمان خیلی عزیز رو دعوت کردیم که ایشون دکتر کنگرلو از آمریکا هستن. ضمن خوش آمد به شما دکتر کنگرلو، ممنونم که در این برنامه زنگ سلامت در خدمتتون هستیم. بفرمایید ما از بیان شما استفاده بکنیم. درود بر شما دکتر محمدزاده عزیز، درود بر بینندگان خوب شما. خیلی خوشحالم که با شما در این شرایط خطیر و بحرانی تاریخ کشورمون گفتگو میکنم. خیلی متشکرم از حضورتون. خب دکتر کنگرلو، همونجوری که مستحضر هستین کشور ما در یک شرایط خاص تاریخی قرار داره و همچین چیز رو در تاریخ کمتر مشاهده کردیم که یه جنگ 12 روزه رو پشت سر گذاشته باشیم و الان از یه طرف مسئولین و رهبران این حکومت پیداشون نیست و از یه طرف اون جنگ فعلا به آتش بس رسیده. از نظر کلی به روحیات مردم خارج، مثلا ایرانیان خارج و مردم داخل کشور شما چجوری میبینید به عنوان بک‌گراند کارتون که مقدار کارهای روانکاوی و غیره هم انجام میدین؟ من فکر میکنم که مردم ما در 47 سال گذشته کارهای زیادی انجام دادن. یعنی اگر شما فکر بکنین که به این فکر بکنین که 47 سال پیش، یعنی سال 1356، مردم ما در فعالیت سیاسی در ایران یک راه کلی داشت و اون مبارزه مسلحانه که به عنوان تنها راه اون موقع به وسیله کسانی که خودشون پیشگامان انقلاب و پیشگامان مردم میدونستن، مبارزه مسلحانه هم استراتژی و هم تاکتیک بود که دو جناح عمده مسلح توی ایران وجود داشتن: چریکای فدایی خلق و سازمان مجاهدین خلق، و این دوتا به طور کلی تمام دانشگاه‌های ایران رو تخطئه کرده بودند و مسیر سیاست رو در ایران هم تعیین می‌کردند که در نهایت هم به انقلاب بهمن 57 انجامید. اون جامعه ایدئالی که ایرانیان، حداقل نخبگان، اگه نه همه ایرانیان ولی نخبگان فکری جامعه ما، اون جامعه ایدئالی که داشتن و اون جامعه ایدئالشون به نظر خودشون به وسیله حکومت پهلوی ها نمیتونست برآورده بشه، به اونا رو به انقلاب واداشت، شد موتور انقلاب و جامعه ایدئالی که خواستن و ساختن. این جامعه‌ای که جمهوری اسلامی در ظرف 46 سال گذشته ساخته، جامعه ایدئال پیشگامان فکری اواخر دهه 50 ایران بود. نخبگان فکری این هم حکومت شاه رو نمیخواستن، حکومتی میخواستن که با ضد امپریالیستی باشه. بنابراین ضد امپریالیست ترین حکومت حال حاضر دنیا رو که جمهوری اسلامی هست رو به وجود آوردن. این حکومت ضد امپریالیستی نه تنها ضد آمریکا هست، ضد هر جزئی از این امپریالیسم که اونا، البته این کلمه انتخابی من نیست، کلمه انتخابی اوناست که به آمریکا و اروپا امپریالیسم اطلاق میکردن و ضدیت خودشون رو با امپریالیسم، که من به جاش اگه بخواین بدونین نظر من چیه، من به جای امپریالیسم مدرنیته رو میذارم. اینا ضدیت با مدرنیته داشتن. چپ های ما با مدرنیته مخالف بودن، اسلامی ها هم با مدرنیته مخالف بودن. منتها این انتقاد خودشون رو و این تضاد خودشون رو با مدرنیته تحت زرورق امپریالیسم و عدالتخواهی اجتماعی پنهان کرده بودن. ولی زمانی که شما در اپوزیسیون هستی میتونی نیات خودتو از اون جامعه ایدئال زیر زرورق سمنتیک و حرافی پنهان کنی. موقعی که به حکومت رسیدی مجبوری اون جامعه ایدئال رو بسازی. بالاخره موقعی که جامعه ایدئال رو ساختن، ما دیدیم نه فقط در ایران، این گروه از ایدئولوگ های تفکرات مذهبی که من کمونیسم و مارکسیسم لنینیسم رو هم جزو تفکرات مذهبی میدونم، اینها نه تنها در ایران، در کوبا، در چین، در روسیه، در همه جای دنیا شکست خوردن و الان وقت اون هست که ملت ایران واقعا وارد مدرنیته بشن. البته من فکر می‌کنم پهلوی ها در ایران مدرنیته رو برای ما به ارمغان آوردن، ولی مخالفین پهلوی ها به نام مخالفت با ضدیت با امپریالیسم که شاه ایران رو
اونها به زعم اونها شاه رو اونها میگفتن نوکر حلقه به گوش امپریالیسم آمریکاست. یعنی امپریالیسم رو شر کامل و هر کسی که در خدمت اون باشه رو قسمتی از این شر تلقی میکردن، برای اینکه یا نمیخواستن یا نمیفهمیدن که آنچه که اونا بهش امپریالیسم اطلاق میکنن مدرنیته است. همون چیزی که هگل میگه جوامع زمانی وارد مدرنیته میشن که از گفتمان مذهب محور به گفتمان روزمرگی گذار پیدا بکنن. ما در زمان پهلوی داشتیم این کارو میکردیم، منتها اون قدرتی که اون بخش مذهبی که من مارکسیست لنینیستم جزو اونا میدونم در میان توده ها داشتن بسیار بیشتر از اعتبار حکومت بود و اینا تونستن فاجعه 57 رو رقم بزنن. حالا در ادامه من به شما میگم که اگر این تحلیلی که من از انقلاب بهمن 57 دارم درست باشه، حالا چه راهی در پیش روی ماست؟ دقیقا رسیدیم به همون سوال دکتر کنگرلو. خب ببینید، حالا اون یک فازی بود که در تاریخ ما به وجود اومد و متاسفانه حکومتی که ادعای آزادی و جمهوری و غیره میکرد خودش نوکر سربسته و دستبسته روسا و چین و غیره شد. حالا مردم ما با این وضعیتی که به وجود اومده، مثلا بعد این جنگی که چندین سال بود، خب خیلی از مردم میشنیدیم از زمان جورج بوش مردم میگفتن آمریکا بیاد بزنه اینا رو داغون کنه و چی بشه، و یه عده مردم میشنیدیم میگفتن، و در این یک سال اخیر هم خیلی میگفتن اسرائیل بیاد بزنه. یه جورایی الان در این شرایط به نظر شما بهترین راهکار و برون رفت از این شرایط برای مردم ما چیه؟ من فکر کنم که اولا اینو بذاریم به شما بگم که مردم ما تا به حال دستاوردهای زیادی داشتن. بله. همینی که به شما گفتم که در سال 56 یکی دو سال قبل از انقلاب اون جامعه ایدئالی که برای مردم میخواستن و فکر میکردن پهلوی ها نمیتونه بهشون بده، در شعارهای انقلاب تجلی پیدا کرده بود. میگفتن استقلال، آزادی و جمهوری اسلامی. بعد که این جمهوری اسلامی تأسیس شد ما فهمیدیم منظورشون از استقلال این بود که به جای اینکه با اروپا و غرب روابط خوب داشتیم نوکر روسیه و چین بشیم. منظورشون از استقلال این بود. منظورشون هم از آزادی این بود که آزادی هایی که در فکر رهبران جمهوری اسلامی آزادی تلقی میشه آزادی بود، نه اون چیزی که مردمی که فریاد میزدن در خیابان آزادی، نه آزادی به اون شکلی که در ذهن تمام شهروندان تمام کشورهای آزاد معنی داره. بنابراین امروز ما چه تفاوتی با اون روز پیدا کردیم؟ من فکر کنم الان شما از 70 80 90% ملت ایران بپرسید جامعه ایدئالتون کجاست، همشون جامعه ایدئال جوامع آزاد دنیا رو میخوان. اروپا رو میخوان، کشوری میخوان بسازن شبیه استرالیا، ژاپن، نیوزیلند، کره جنوبی. دیگه مدل مدینه فاضله و جامعه المصطفی و جامعه بی طبقه توحیدی دیگه به هیچ وجه، و جامعه بی طبقه کارگری به هیچ وجه دیگه ایدئال مردم ما نیست. خود همین مردمی که پهلوی رو نخواستن و جامعه شبیه جمهوری اسلامی رو خواستن، به خاطرش خون دادن و ساختنش، حالا به این جنبندی رسیدن که جامعه میخوان بسیار متفاوت با جامعه‌ای که جمهوری اسلامی براشون ساخته. خود این یک دستاورد بسیار بزرگه. به نظر من این یک قسمت از ماجراست، رشد فکری که مردم کردن و جامعه ایدئالی که خود مردم دیگه میسازن. به کسی اجازه نمیدن که از درون اعصار و قرون تاریک بشریت بیاد بیرون و با یک کتاب که 1400 سال پیش در یک قاری به یک بیابانگردی عرضه شده بود بخواد مردم امروز ایران رو، جامعه امروز ایران رو بسازه. مردم ما این کار بزرگ رو انجام دادن که ایدئال های خودشون، ایدئال مردم ایران شبیه ایدئال مردم اروپاست. این یک دستاورد بسیار بزرگه. یک امتیاز بزرگتری دیگه هم که ملت ایران دارن بی‌بصیرتی حکومت جمهوری اسلامی. اگه خودشو بیدلیل به اسرائیل ستیزی، روی این ریل دوگانه اسرائیل ستیزی آمریکا ستیزی نمینداخت، شاید میتونست 200 سال دیگه تو ایران حیات سیاسی داشته باشه. ولی کسانی رو به جنگ طلبید، به مبارزه طلبید که نه ابزار مبارزه با اونا رو داشت و نه قابلیت ساختن ابزاری که بتونه با اونا مقابله کنه داشت. منتها فقط یک چیز داشت. به خاطر پیروزی بزرگی که در انقلاب بهمن 57 داشت، یک توهم بسیار عظیمی در سر رهبران انقلاب وجود داشت که اشکال توهم اینه که
آدم اگه توهم خودش رو زیاد بپرورونه، اون وقت قابلیت تفکیک بین واقعیت و غیر واقعیت رو در آدم از بین میبره. توهمی که در سر رهبران جمهوری اسلامی هست، به اونا شما دارین میشنوین دیگه، حرفاشون همین الان هم دارین میشنوین بعد از جنگ 12 روزه. اینا هنوز میان بیرون و حرفایی میزنن مانند این که اون چه که ما در جنگ 12 روزه نشون دادیم فقط 5% توانایی ما بود. تا لبه پرتگاه نیستی و فروپاشی رفته بودن، میگن ما 5% توانایی ما استفاده کردیم، سلاح‌هایی داریم که تا حالا دنیا ازش خبر نداره. به اینا توهمه. و خوشبختانه همچنان ادامه داره دکتر کنگرلی، متاسفانه یا خوشبختانه به نفع مردم ما این تموم میشه. همچنان این توهمات ادامه داره. اصلا انگار من یکی از دوستان، ببخشید میان کلامتون، میگفت که این آخوندها خیلی پررو هستن. این با توهم اینا یه جورایی میکس شد، مخلوط شد و اصلا از رو نمیرن. این جای تعجبه که همه دنیا دیدن، همه مردم دیدن که اینا چجوری رفتن تو سوراخ موشا و هنوزم نیومدن بیرون، هنوزم شب یه جایی میخوابن. ولی این از نظر سایکولوژی در واقع این چجوری میشه آدم به این حدی برسه که همه چی رو انکار بکنه؟ شما موقعی که این کلمه رو استفاده میکنین که میگین از رو نمیرن، کسی که داره یه کاری رو میکنه و بعد پیش خودش با یه معیارهای اخلاقی واقع گرایانه متصل به واقعیت اون عمل خودش رو تجزیه و تحلیل میکنه، خوب و بد و زشت میکنه، و در این خوب و بد و زشت کردن عمل خودش که باید بر اساس معیارهای واقع گرایانه این کار سنجش انجام بشه، اون آدما میتونن از رو برن، یا اینی بله. که در خودشون ریمورسی داشته باشن. آمریکایی‌ها بهش میگن ریمورس، یعنی احساس پشیمانی داشته باشن. آخه جمهوری اسلامی از کسانی ساخته شده که خودشون معیارهای اخلاقی رو میسازن. کسی که معیار اخلاقی کسی که ریش و قیچی دست خودش باشه که دیگه نمیتونه صورت زیبا بیافرینه. کسانی که معیار اخلاقی رو میسازن به محض اینی که یه کاری میکنن که اون نتیجه تجزیه و تحلیل و سنجش خوب و بدی اون کار میخواد اونا رو در موضع اینی که از رو برن یا تغییر مسیری بدن قرار بده، اینا بعد معیارهای اخلاقیشون عوض میکنن برای اینکه سازنده معیار اخلاقی هستن. و این بزرگترین معضل جامعه ماست. مردم ما نه تنها امروز و دیروز و 50 سال پیش، بلکه 1400 ساله که اخلاقیاتش به وسیله مرجعیت مذهبی تعیین میشه. انقلاب بهمن 57 به نظر من انقلاب اقتصادی نبود، حتی انقلاب سیاسی و انقلاب اجتماعی هم نبود، برای اینکه ما در همه این زمینه ها بسیار پیشروتر از بقیه همسرانمون، کشورهای شبیه به خودمون بودیم. از ترکیه و کره جنوبی امروز و اندونزی و سنگاپور و اینا بسیار جلوتر بودیم از کشورهای منطقی که اصلا مقایسه وجود نداشت. بنابراین انقلاب اقتصادی نبود، برای اینکه وضعمون از تمام کشورهای شبیه به خودمون بسیار بهتر بود. رشد دو رقمی اقتصادی برای 15 سال داشتیم، تورم تقریبا نزدیکی به صفر داشتیم. بنابراین انقلاب اقتصادی نبود. مردم به خاطر نان، برعکس اون چیزی که کمونیستا و مارکسیستا میگن که نمیدونم حلبی آباد وجود داشت و نمیدونم مردم از عدم عدالت اجتماعی به تنگانه، تمام اینها دروغ‌های بیش نیست. ما نه از نظر اجتماعی نه از نظر اقتصادی به هیچ وجه در مضیقه نبودیم که پیشگام کشورهای شبیه به خودمون اون بودیم. هم 50 سال پیش دکتر کنگرلو، اینا باید بله. اول بگیریم که 50 سال پیش همونجوری که اشاره کردی. یه نکته‌ای که دکتر کنگرلو در این میان خیلی حائز اهمیته، این توهم و این طرز تفکری که این حکومتی ها دارن، متاسفانه در یه قشر در 15%، حالا 5%، 20% ماکسیموم که اونا را فالو میکنن، در آنها هم در واقع در مغزشون فرو رفته. وقتی که اون مسئولین بالاشون میان اون حرفا رو میزنن، اون یکی که اون رد پایین هم است، یک کارمند ساده است یا یک همکار حتی یا یک هر شغلی که مهم نیست، اونها هم همون حرفا رو تکرار میکنن و این در واقع خودفریبی کرده در وجودشان. این گروه به نظر شما، این مردم تا موقعی که فکر کنم این رژیم سرنگون نشه از این حالت در نمیان، درسته؟ این گروه بله چاره هم ندارن. ببینید
شما موقعی که تمام عمرتون رو روی یک توهمی زندگی ساختین، روی توهم ازدواج کردین، روی توهم بچه دار شدین، روی توهم شغل ایجاد کردین، تو توهم محله‌ای که میخواین زندگی کنین و خونتون و دکوراسیون خونتون و دوستانتون انتخاب کردین، یعنی تمام زندگیتون رو بر اساس توهم ساختین. دیگه این همچین کسانی قابلیت آپشن و گزینه اینی که بخوان از دنیای متوهم خودشون قدم به بیرون بذارن و به واقعیات بپیوندن ندارن. مضافاً به اینی که یه همچین کسانی ممکنه اهرم‌های قدرت و منابع اقتصادی و تمام ابزار سیاسی هم در اختیار داشته باشن که بتونن در درون این ابزار سیاسی، اقتصادی و اجتماعی که در دستشونه، که جمهوری اسلامی و دولت مردان و طرفداران جمهوری اسلامی ابزار در دستشونه، میتونن به این دنیای متوهم خودشون رو بیشتر ایزوله بکنن از دنیای بیرون. شما اصلا فکر می‌کنید تفاوت مردم کره شمالی با مردم کره جنوبی چیه؟ یک مردمن، یک زبانن، یک مذهبن، یک شکلن، یک منطقه جغرافیایی یا هستن. ما با ترکیه، مگه مردم ما با بله. ترکیه چقدر تفاوت داریم دکتر سنگری؟ یه نکته من به چند تا دوستان گفتم، من یکی از بهترین مزایایی که اومدیم بیرون، همیشه میگم از بچه که بودیم میرفتیم مدرسه، صبح یه آخوند 2 ساعت صحبت میکرد، بعد میرفتیم کلاس تعلیمات دینی و تاریخ اسلام و بعد هم ظهر نماز جمعه میبردم، باز شبای چهارشنبه و جمعه و دعاهای مختلف و بعد هم نصف سال عزاداری تو مملکت. یه جورایی اینا این سیستم رو خیلی رو تنها چیزی که موفق بودن این بود که این بخش خرافات و توهمات خودشون رو به خورد مردم بدن که خوشبختانه مردم ما در این 1-2 دهه آگاهیشون رفته بالا و الان جوونا دیگه به این چیزا اصلا اعتنایی نمیکنن و راهشون رو جدا کردن و همینیه که این آگاهی که در اول برنامه اشاره کردیم مردم بهشون رسیدن واقعا جای افتخاره. دکتر کنگلو، در به قسمت پایانی برنامه خب میدونیم شاهزاده رضا پهلوی یک نشستی در مونیخ برگزار میکنن هفته آینده و از چند هفته پیش هم اعلام کردن که یک همگرایی ملی بایستی صورت بگیره. حالا بجز این مسائل ایشون و این نشست و غیره، مردم معمولی ما، حتی بجز اپوزیسیون هم، حتی منظور من اون نیست، مردم معمولی چجوری میتونن یه گام هایی در جهت رسیدن به این همگرایی بردارن و راهشون رو پیدا بکنن در این شرایط حساس؟ مردم معمولی باید تصمیم خودشون رو بگیرن. انقلاب ما یعنی انقلاب ملی، انقلاب بر علیه جمهوری اسلامی، انقلاب گذار از جمهوری اسلامی احتیاج به یک رهبر بلا منازع داره. رهبر بلا منازع الان وجود داره. اون چی که وجود نداره حمایت مردمی، حمایت فعال مردمی، حمایت پنهان مردمی هم از این رهبر بلا منازع وجود داره. شاهزاده رضا پهلوی در قلب و روح اکثریت قریب به اتفاق ملت ایران جای رهبری داره و مدل ایران ایدئال، جامعه ایدئالی که ملت میخوان، همون جامعه ایدئالی هست که شاهزاده رضا پهلوی ترسیم میکنه. بنابراین این قسمتش درسته. اون قسمتی که باقی مونده اینه که تثبیت رهبری بلا منازع شاهزاده رضا پهلوی رو برگزار از جمهوری اسلامی مردم باید به طور عملی به منصه نمایش بذارن. یعنی به چه شکلی؟ به این شکل که به وسیله رابطه‌ای که شاهزاده با ملت ایران دارن به این جنبندی برسن که اگر مثلا فردا یا هفته دیگه یا ماه دیگه به پایان تابستان مثلا شاهزاده فراخوان بدن در 10 شهر مهم ایران، 1 میلیون نفر بیان تو خیابون. این به شاهزاده دیگه بستگی نداره. شاهزاده همه کارهای خودشو کرده. این به ملت ایران بستگی داره. روزی که ملت ایران این تصمیم رو بگیرن و ما احتیاج نداریم 100% مردم یا حتی 90% مردم یا حتی 50% مردم. ما میدونیم تمام انقلاب‌های دنیا به وسیله کمتر از 10% مردم انجام شده. در تهران 14 میلیونی 10% مردم میشه 1.4 میلیون، یعنی در حقیقت همون حدود 1 میلیون. در شیراز، در اصفهان، در تبریز، همه جا همینطور. ملت، فاصله مانع بین ما و اون ایران ایدئالی که از همه کشورهای خاورمیانه امروز در ظرف 10 سال آینده ایران ایدئال، ایران پس از جمهوری اسلامی، همه کشورهای خاورمیانه رو واقعا پس خواهد زد، از اونها جلو خواهد رفت و میشه موتور متحرک اروپای بعدی که در خاورمیانه ساخته خواهد شد. بین یک همچین زندگی فجیعی که امروز داریم و اون زندگی درخشان فقط این مونده که ملت ایران به این فراخانی که بهتون قول میدم به زودی داده خواهد شد، به این فراخان لبیک بگن.
بیان توی خیابون و در 10 شهر ایران بمونن تا جمهوری اسلامی سرنگون بشه. فقط همین. من امیدوارم حتما اینجوری خواهد شد. بالاخره فشارهایی که این حکومت به مردم آورده اندازی بیش از حد بوده که همه واقعا به جای رسیدن که باید از این حکومت عبور کنن، ولی متاسفانه خب میدونیم یه سری در داخل هستن که هنوز از اصلاحات حرف میزنن، هنوز از تحول حرف میزنن. یه سری افراد چپ و غیره در اپوزیسیون داریم که مرتب دنبال بهونه و اینجور مسائل میگردن، ولی خب اکثریت مردم همونجوری که شما اشاره کردین وقتی بخوان یک کاری رو بکنن هیچ که جلوی دارشون نیست، هر چقدر که شرایط وخیم باشه. خب دکتر کنگرلو، در پایان برنامه آیا نکته خاصی دیگه ای هست که برای بینندگان بفرمایید؟ من میخوام بگم که آینده ایران بسیار درخشانه. کاری که اسرائیل کرد، ضرباتی که به جمهوری اسلامی زد، ببینید جمهوری اسلامی، رابطه جمهوری اسلامی با مردم اینجوری بود. جمهوری اسلامی توانمندتر، مردم ضعیفتر، ابزار سرکوب، ابزار ثروت اقتصادی، روابط سیاسی در دست جمهوری اسلامی. آن کاری که اسرائیل کرد در حقیقت این کارو کرد. جمهوری اسلامی ناتوان بعدم کرد جمهوری پایین‌تر، اسلامی اتفاقا فکر کنم پایین‌تر از نبرده و در آینده نزدیک پایینتر هم خواهد بردش. بله. و ملت ایران باید از این ناتوانسازی از جمهوری اسلامی به وسیله اسرائیل حد اکثر استفاده بکنن و در این پنجره فرصت به اون فراخوان‌هایی که بهشون داده خواهد شد لبیک بگن تا ما بتونیم به سرعت یک پایانی بر این 5 دهه سیاه بگذاریم. من دقیقا با شما موافقم و فکر میکنم مردم ما یعنی همه دنیا موقعی که اون 4-5% که بیان بیرون و این حکومت رو سرنگون کنن، همه دنیا و مردم داخل دنیا شوک میشن از اینکه این حکومت به یک بادی معطل بوده. واقعا این همه هارت و پورت و اینا همش الکیه. کافی مردم با هم باشن و در طی چند روز این حکومت رو سرنگون خواهند کرد و در این شکی نیست. منم مثل شما مثبتم و امیدواریم که مردم ما واقعا مردم نجیبی داریم، شریفی داریم، ولی افسوس میخوره آدم صبح تا شب که تحت لوای این حکومت این همه زجر و بدبختی میکشن. خب دکتر کنگرلو، خیلی ممنونم از اینکه وقت شریفتون رو گذاشتین و در این برنامه شرکت کردین. در اینجا به اتفاق دکتر کنگرلو ضمن آرزوی پیروزی و آزادی ایران با شما بینندگان عزیز خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش، خدا نگهدار. روز و روزگار به شما خوش.